فاطمه اذیت چی با فکر روزرمی چی بلانه سه شاهد این کار خود نیست ایوه داری خفه بود از چقدر اذیتش کردی گام اذیتش نکن آقا میام بزرگ مزرعه را ناراحت نبود الان من چی بود ناراحت نبود بیدم ولی خیلی اشتباه کردی خیلی اشتباه کردی دور نیلا بیا ولی ناراحت نبود ولی اشتباه چی تقصیر خودی نه فاطمه اذیتی کردی قبلش اذیتی کردی نباید کار رو بکردی ولی تا این کار ولی اهلیت یا همیشه این تو فرام یا زنده صبح زیگه اگر درودتون رو نساختی اکنش از سرها همین گنده وصل آره بود بدبخت تو خوبه که من چیزی نچهید آقای که من که توش رو بسازیم آقای بیا اخراج بشتم کاری چو باوی دو ترش کنی با جیری رسن هیچی درست نیست آسکو با چه جیری هیچی درست نیست من بیام تیزی را بدن تنش سعی برام دیوزی تحصیل خطه از بچه کار دیشی کنی تا خوب بیوز تحصیل خطه بکن زانکا بکن برای درست حتی بدرسی همون روز میومم اتناش نیچرده بخیلی سنکنی همین که سر میرم بابا هیچ غلطی نیکنی خوب بیوز آشغال بس کار خوی کنی سگ بدرسی همون روز بیومم کسی چه میزنی فاطمه میشه بدبختی درست چیستش هیچ وقت کار خوب عمره نکردی تو کار خوب کردی من غیر خوشی میره بدبخت کنی تو خودت بدبخت شده نه خود اینو کی فرسته اومد زیر فاطمه بدبخت چه الان بیاد جیلی بده چی کنه اونو چی سنه کرد کار خطه حرف دهن تا بفهمی بریسان همین دراز کنم خورتی کرد چند سال کن به جشنم بیا کار کن به فاطمه بدبخت شدی حالا هم راضی نمون تا هم که نهاد دنبال گردو با هم میگرده نهاتی تا هم مثل خطه مثل کارتی انگار منگار بچهش رو بین ره چرا لاد ببرو بره حرف بزن همین دیوردار میزنم شجری کشمش حال بره چرا لانم مزمه های بدبخت شدی بطر رفتی ناری همین ارزان شده بهتره همه سنیو هم بی ارزای مفخر کنی پوفیوز ما آخر کنی که من بدبخت شدی دنیا بینه چیش بدیم سلام مکو همین که انت سره به خاطر فاطمه دون دقیقه تو ساخته بود هی تو اش ساخته بود چیزا از باید پت فکر نسره بگم تو کاره یستن همه کاره مسخره درد تو تو نخ
میگم من اصلا نیدم برم بیمارستان چیکاره چی بخوای بری بیمارستان؟ میره و زینه کنو چی تگم واز مکو سالت پرسیون جا ساله به رختت نخواه برای شما کسی چی نیست فهمی پرسی؟ کل به بالفرد ندیم و همیدی زنم و مازر بل تا اون چیزه بیمارستان بیان سر و هر چیزایی راست بی کوه این بچه مرده ها پامه مثل درو کنم تو اینش درو بلدی ایش که به درو بلد نیست خفه وی تنه چنانه نزایگو با هم میکنی نیدونم برم میگه آشوبه نه اون جیه آدمه بعدا همون رو که میره زمانی اسمو میره من میرم شکل خطم دارم از اون کار خود بوشم چی تواز نکنم احتمال داره کار خطم بود تی آدم به در نخریه هر کاری بود دهید اگر چرت نباسی بری صحنه میچمن دخ حسن دیگه حتی موقع باشه چند سال کردم من بزنم پس چرا میرم سقطت کنم بورسا چیکن صبح داره روشنی زمان همه چیز بفرد همه زمان دروزی نه از پورو بردی به چی کنی هنو اون روز دیدی تو زنت فاطمه تو بیافن نورم بخیر خودم نمیدونم نه زیترم رسید چه چیزی تو؟ من تا همین افتاد هرچی همشون تا کنم به اوش خیلی درست شو گویش بیمارستانم هرچی که به اوش نومد یه روز زمان رو بیمارستان خونیه دی خوشن ترم اصلا نیم دویدور گته دویدور پرسیام دویدور یه ضربه سختی شمش کرد بچه شو بیمه دیگه خوشم اصلا حالی رویش خیلی بده لعنت این کار چیه؟ کار خودم شاکار تو کار مو؟ ها همه تو چا شده؟ بسه میره بیموری حتی درس چی خیلی چی بخوام بسته بیم کنم چیش که نوری؟ چند تا خود اصلا مشکوش آدم خطی نیاز میره کسی مشکوش بود تو خیلی نبینه موسا پوفیوز ولی فاطمه را دید شما سیش شده اصلا سان دیگر بخته اول چیز غرط خبر مرجش کوراته اون تاخی اومد یه در باز زهر مار درست کنم یه در با این ملاتی که درست شده نصار کنم یه در با برم ساقش کنم اما چند نفرم خدایا
من نونسو من ادبار من قضا هم بده آن نیستم درست کنم. وای وای به قضا چه خدمه سی آشپز زندان هم نخور. شو بیست صحابه بی الهی. اوه خسته بیام خواب زیر بیا. صادت سینی آبشی به اپراتور بده. اوه زیر بیا همه چی کنم شهد خمه خور این فاطمه همی با قضا بخیری آخری دوی دیدی من وزیر نیبر خدایی پروژه برای قضا بهره گاری برم نیسته قابل خزان اوی پس چردی؟ زهن مات بکن یعنی کمی کارش کنن؟ صبح دالا؟ غذا پاکم کنم رای پور اللهی بزنده از پاٹ خود بچردن امیر الله بیمارستان زنگ زن که دو وسیله خواستن سی فاطمه رو انسان باندانش دیرو میمه تو موقع خاطر نیست چند تا وسیله خواستن دامش سوی خیلی درست کنم امیر که ابرا مدات صاف بیا تا چند تا بیمارستان با بود سیچه حالش خون نیست حال رویش خاطر بچهش حال رویش خون نیست که چند رو با امیر خونیه بود یا لاغر نظر کار جلو برین سیش بیا اخلاصش نکنه تا منیتش رای کنم پری ثبت گذارش کن موزقی هم کارش انجام دام بگه پیجیری کنیم دنون اون تا پیجیری کنیم نه یه بیجا خیلی پر سیمانه یه سیمان شانتر بود زیاده؟ شنیدن آقا هر چیز داری بزنش چایی بخیر بیو زیبو بریزه دایا هم برم با آب اعضا برن سکار برای پرینگاه یه سید چی کنی برای چی کنم؟ چی کنی زبونه غیر خاری کن با آب رفتن نیست بشه و سکار بود ناگرد یه روز اومه که به فاطمه آورزا نوری بوسی ای بونه کنی خبری کارگاه همی دومونه مشخص هم است بری بری کارخانه بکن غیر از زمان دروزی میشه زمان دراز چه خیلی درست بود چه خیلی آدم بود اصلا نظر دوری برنامه دوری آدم بود درست بود گوجو من نگفتم تجده خاموش نبوییم بیام نسایی الله نبود چه باید دختونی پیدا چند سه ساعت من نست بی عقل مثل تو ارزش نمیتونی؟ نه
یعنی فلان چی بخاطر فاطمه اگه میدید خط افرادی که باید تو گردی مثل خطر واسه کار کنی نکو مزمتی آمه چو پر چدی ستوری خدا و رخت نخواه خدا و دار بلندید نخواه خدا و ایجا پوتر نه بود واسه بکر باید تشه اوشونش کور موچه چی گنجول با دوم و مازش سی همین او بعد دفعه فیش جلو ای ویلی جردی اتشانده بود چی کنی؟ صبح تالا کوری بیلازم اون درازی چون حرف مفتیزه شما بیمارستان کو بیام؟ هم نه تو ارزه داری برای؟ نه پیل داری کاری انجامی نه ارزه داری نه پیل داری نه ارزه هیچ کشه نه بته بهترم هر سیمون بته بهتر بیاد شوید هم اصلا فاطمه هستید مهم نیست پرس نکنید بعد بیمارستان که چه نیوی هستن چه بکنم؟ چه باید از انجام؟ خیلی پرسن که هیچ ارزه هیچ کاری خیلی یا پرسی لاغر که بگه بر فاطمه چه روزشتن چه علاقه چه؟ جایده دیگه نخوای ضربه خرده دیگه ضربهش زید پس گردنش نخواهش ضربه خرده احتمال داره ترمید تیسابیل چپ ترمید تیسابیل چپ حالی رویش هم میگه اصلا خونی یو در این ناراحتی تو در خطی خیلی پس همه که من دلش نیخواه ناراحتش زندگی یعنی خیلی نمیگم چه؟ نه خواب بود چه؟ واکنش منو ببینی؟ حتی چنی چه بخوام واکنش ببینم حتی اگه تو سی جردیم زندگی زندگی تو کو دیگه؟ زندگی مو خراب شد زندگی تا چنه کو زندگی؟ اما وسطی چلی به چاش داری تو کارت انجام بده بدو برم کارت انجام بده بدو ملات تا چاق که بیا چند ساعت شده دوباره تا چی بالا سر فاطمه بیمارستان؟ دویش بود هیچی نگو؟ خیلی ناراحتی خیلی از کار ایه من گم بالا نونم مطمئن نیستم اما همون روز که اتفاق افتاد مطمئن نیستی و زهر ما تا همه تایتی بیان تا منو بیل چردی تو اومد نمیبوستت ساکی احتیون یکی نفرسته بود من مریضم مریضی پنه مریضی؟ تو مریضی انگار هرچی مثل دیگه نه خیلی ناراحت بیان گم بالا برای بلیو تا بسی بیا ولی چی کنی الی چی دوریو مخبی ترام اینه درست استری مطمئن نیستم چه کار ای بوانه اما دست چی خیلی ناراحته دیگه بلال همش تقصیر کنه یه چی نیست بلال سرخمون
سر جون جونه بذارم دوستم. خدا ولی نخ حسن چرده امروز به خدا. یه رو مام تو میکنه فات من چی اونو نمیتونم. اساسا پستا ساقط بیدی. اساسا نیم استعداد ما تیم. میلو. یه شده استداش تو نخبه بیام نقطه محصه استثنایی هست باکسبان نقطه باکسبان ها کنسل چه شیکو؟ خودی سر بشنو مال بشو بگرد چه شیکی نیست آقا نگیری بابا بخیر نخواه خیلی سجد میخواه هرات بیدرده سیستیم باری و هم نزده برتیشون این کار رجه خطا میدونی اینه بلد نیستی کن بونه بیاری آسان بده بمونتی میخواه کار بده ما بابت بگم بده پایسته کوه بیچیز تو میگه کار کنی بوی کار ما کنی ساباق میں خواهد استرسا کار کنی خواهد دار سخت سابق خدقه پایسته کوه بی کاری نکن کو پول برسدی ما اینو موز نه یا فکر کنی اینو موز داشته بود برای مواد یه چیزی کنی حواست بود اینو مفتی بکو آخرین بارت بود که تو میکنی یکی کن هوای جنگ تدارست ای بدبخت همیشه باعث صحبت کنم موتاری پسونی موتاری پسونی دوباره شروع شد ساک سگ مطاطنی گوخه نکن پافیوز خود برسالم چی خیلی میکنم دوباره نیخواه کار کنی دوباره نیخواه کار کنی سقلتی کن آقا نیخواه می کار کنی پایسته کوه بی بده اونو بده تو برسالم بده برسالم بده چند ساعت بده برسالم برسالم بده زمان سه بده بیا برسالم بیا بده برسالم پس شده بیا برسالم بده هستم نام بیا برسالم میخوان دستم و خیلی چسیفت آلوده بود بیا بده بیا نه که بیا برسالم چند زد کن خواب ریشه کنه پس ست بزن تمام بیا برو برسالم برسالم بده میای گو بده بده نه جوان روی پات بینیم سرسانه کن پافیوز همینه بدبخت شده واسه همینه قرغان موتا تو خودت برداشت موتا هنوز چی معتاد برای دزدو سر قیافه خود کن برای دزدی کن برای یا دو بسیار آخر نه برای دزدشو برای درست بیا بسیار نمیدونم برای بفروش درست این نمیدونم پیله برای بفروش چیلنده برای بفروش سرسانه سر اونو کار خود ما در بورست نه تو بیا معلومه به خب این ما شیخه به مدره ما دستونی ها خود برو بسی سر کار خود رو موتا چی کنی؟ هر جا خیلی چشه موتا
قیجون هم معتادی داره. نه معتادی ناره. اینجا جای کار نیست. خب چشی بذار برا. باز پوله هر جا بپوشش. جای که خط قیلون تا. یا معتاد. کارم ناش. که همون قیلون تا خط باید چش کنه. من تازه تجربه نخردم. تو کتاج خیلی تو. دیگه استوش ساعت چهارم شنه. دیگه تو زیوم الفوزه. فرارچی، پاوستی. کامی بکشی. معتاد نفهم. این مدمنش نیست. ملاتی کارپول لگیت که بگیم. همه یه پیلی داره به ما بکشی به پیل منش نیست. نه. ساقش که تامیا. ساقش که به زهر ما. بعد 10 تا میخوایم از خود معتاد کنی؟ خودی عملان میخوام را. بکولا. ما کار ندارم. این شغل خط کارت. ما آخره رو مای بنده خواهی که استفاده کنیم. این بدبختش که نه، خیلی از خود معتادش کنیم بدبختش کنیم. خوشو نچوش. هرچی مستیلی؟ معتاد. ماشمال کن. اشی قیلون ساخت کنه. بدبخت ساعتون قیلون سنه؟ من هرچه قیلون ساختم. نه؟ درست که بخیر اینجا خود صبح تا حالا اداره کنی. زهر ما خردیم. چه کارم چیاد این نونه میخوای؟ نون حرومته. پروژه خیلی پروژه یعنی نه اگه بجام چه درستی کنی؟ حتی چه؟ بلدی اصلا؟ مثل موفق نیستم فهم موفقه همه کار بلدم کسی جوری جوش کسی کردی کاری هم نکنی زمون تا برا کاش که مثل بی مغز بیام مغز مثل هم نبی تا راحت زنده بچه چی سیره کجان ببینید 100 تا بخرم بسیر بکن 100 تا نبخرم چه هم کنم ادراری ریزی رو زمون رو اتبینم نبیتی شرط کوبی اومه زنده ای فاطمه بدبخت خدا به ایجا پوتر نه بابو ای کور با کوره باره میبرد چقدر مفخری سی چی خود افه زنده ای نیستی ها؟ تا چه خیلی مفخری میتونم من موقتی خرم یا تو من بدبخت هزار جا کاری کنم مثل کاری کنم شاید کار ما هم یادم زهر ماتم دروش که خواهم بخرم با دلیل میچینه چه شو چی؟ مثلا کار یتون کرده از بعدش مفخر یه روش کاری کنی خرسه بود بعد هم مالا بابا اصلا کار تا نیست بده شد کنی تو کار کن کوی بی هر چی کار کن کوی بی ها
این پیاز چقدر بدبختی میتونه برده سکا. دستویه چه شیکو؟ مرده شدی سرمی گوشی نه. خدا سب تا بخیره. گوشی تیرو. آینه نیمش. کورو. سیمان بسازم دیا؟ چی بساز دور همینه بزنیم. سرشه میخوای بکشی؟ همین تو چمنی خیلی بزنیم. سرشه. نه راستش فعلا یه چیزی ها این نیست کار دو تا گاری بیشتر نه. ساعت کنی بساز. نه آدم مفنجی. بیده تو هشه تو بیده چه سیب شدی؟ چند ساله تو هشه دی؟ حتی ببین تفیته چی بود؟ برو بگم سیو قضا پوتنی خاطر بابنی آشپز زنده خدا نخواه درد موسیم پر دارد درد اساق دو تو درد ساق دارد سه ساقه چیکن سکته چیکن تشه خرام مکن تشه خرام مکن چه ساکو مفخر معتاد حضر شعب ریز چه ساک اون طبقه او بزه داریم نبینمت اولین بار آخرین بار دیجیه فاطمه بعد چری بسی اسمت باید نقشه چی خیلی چشی آه نقشه چه دوری باید همین بیان تا رای کاری چی خدا با کار چه دارم نخواه چطور مثل مزخرف شویان درست نچردی؟ نه لاده شویان تیری است برای تنه آن برد غذای موزینی اساق بدتر اویه خدا با رخت نخواه من صبح برای بحثم برمی گرده نوشته واسه قضابون چی نسیده چه خسرتانی جرش زهر ما خردیم روز نی بمیر ما ببینی خرد هم نخردیم انگار التماس هست کنم بری شب تا بچه بری غذا درست یعنی یه سالی بعد واسه قضابی ارزان نشد دقیقه واسه قضابی سسته و صوته